هر کس عاشق خدا شد خداوند عاشقش میشه. اگر محب شدی محبوب میشی. اگر دلت رو فدا کردی فکر نکن چیزی از دست میدی. میگفتن آقا در فلانجا قمارخونه بزرگی است. گفتم چیکار میکنن اونجا؟ گفت چی قمار میکنن؟ پولی در میارن. گفتم اون قمار نیست، قمار بچه‌هاست. گفتم قمار جدی چی؟ گفتم قمار جدی اینه که خودت بذاری اون وسط ببازی. در قمارخانه عشق برو. اون قمارخانه ها بچه بازیه. اگر همه چیز تو قمار کردی گفتی همه رو میدم به تو و باختی و همه رو میدم به شما، همه رو پر میگردن. اگر عاشق خدا شدی فکر نکن که همه چیز رو از دست میدی. همه چیزا رو به دست میاری. هر چیز زیبایی هست برای تو آفریدم. فقط میخوام که تو به من توجه بکنی. اگر هم لذتی میخوای ببری با من ببر، با غیر من نبر. با حق باشید تا بتون لذت ببرید. اصلا کسی بدون خدا نمیتونه لذت ببره. خدا رو حاضر بدون و هر لذتی خواستین ببرین اشکال نداره.